به نام خالق هستی، پدر پولدار، پدر بی پول. فصل 5. درس 4. تاریخچه مالیات و قدرت شرکت‌ها. یادم هست که در مدرسه داستان رابین هود و دوستانش را برای ما تعریف می‌کردند. معلم من فکر می‌کرد داستان مزبور داستانی شگفت‌انگیز در مورد قهرمانی رمانتیک شبیه کوئین کانستر است که از پولدارها پول می‌دزدد و به فقرا می‌بخشید. پدر پولدار رابین هود را قهرمان نمی‌دانست، بلکه او را یک حقه‌باز توصیف می‌کرد. شاید خیلی وقت است که رابین هود به خاطره‌ها سپرده شده است، اما پیروان او هنوز هم در جامعه وجود دارند. خیلی وقتها میشنوم که افراد میگویند چرا هزینه فلان چیز را پولدارها نباید بدهند، یا پولدارها باید مالیات بیشتری بدهند و پولشان را به فقرا ببخشند. همین ایده رابین هودی یا گرفتن از اغنیا و بخشیدن به فقراست که عامل بیشترین درد و محنت فقرا و طبقه متوسط بوده است. دلیل این که طبقه متوسط بیشتر از دیگران مشمول مالیات می شود به خاطر طرز فکر رابین هودی است. واقعیت این است که پولدارها مالیاتی نمی دهند، بلکه طبقه متوسط است که جور فقرا را می کشد. مخصوصاً آن دسته که جزء اقشار متوسط درس خوانده اند و درآمدشان بالاست. مجدداً برای اینکه کاملاً متوجه نحوه رخداد امور شویم بایستی به گذشته برگردیم و نظری به تاریخچه مالیات بیندازیم. گرچه پدر بسیار تحصیل کرده من در زمینه تاریخچه آموزش استاد بود، پدر پولدارم خودش را متخصص تاریخچه مالیات ها می دانست. پدر پولدار برای من و مایک توضیح داد که در اصل در ایالات متحده و انگلستان چیزی به نام مالیات وجود نداشته است. گهگاهی برای تأمین هزینه های جنگ از مردم مالیات های موقتی گرفته می شد. در این مواقع پادشاه یا رئیس جمهور حرف مالیات را وسط می کشید و از مردم می خواست تا در این امر شرکت کنند. از سال 1799 تا 1816 در بریتانیا مالیات به منظور تجهیز ارتش برای نبرد در مقابل ناپلئون وضع شد و در ایالات متحده بین سالهای 1861 تا 1865 مالیات را برای تأمین هزینه‌های جنگ داخلی وضع کرده بودند. در سال 1885 انگلستان مالیات بر درآمد را به صورت قانونی دائمی برای شهروندانش درآورد. در سال 1913 در ایالات متحده همزمان با تصویب و ابلاغ اصلاحیه 16 قانون اساسی دائمی شد. حتی زمانی پیش آمد که آمریکایی‌ها ضد پرداخت مالیات اعتراض کردند. دلیل این امر هم مالیات گزافی بود که روی چای وضع شده بود و منجر به شکل‌گیری حزب معروف تی پارتی در بوستون هاربر شد و این مسئله خودش بعدها منجر به شعله‌ور شدن آتش جنگ انقلابی شد. تقریباً در هر دو کشور 50 سال طول کشید تا مردم بپذیرند که برای درآمدشان مالیات بدهند. آنچه که در این میان از قلم افتاده است این است که هر دوی این مالیات ها در ابتدا فقط برای ثروتمندان جوامع وضع شده بودند. پدر پولدارم از من و مایک میخواست که این نکته را درک کنیم. وی برای ما توضیح داد که ایده دریافت مالیات اینگونه در میان عموم مطرح و پذیرفته شد که به فقرا و طبقه متوسط گفتند مالیات فقط برای تنبیه و جریمه ثروتمندان وضع شده است. مردم هم فقط به این دلیل به قانون مزبور رأی مثبت دادند و اخذ مالیات قانونی شد. گرچه هدف این قانون مجازات ثروتمندان بود، اما در واقع کسانی را هدف قرار داد که به آن رأی داده بودند، یعنی فقرا و طبقه متوسط جامعه را. پدر پولدار گفت همین که مزه
پول زیر دندان دولت ها رفت، مشتاق شدند که باز هم بیشتر گیر بیاورند و اشتهایشان افزایش یافت. من و پدر تو کاملا برعکس هم هستیم. پدر تو بروکروات دولتی است و من سرمایه دار هستم. هر دوتای ما حقوق دریافت می کنیم، اما موفقیت ما به دو طریق گوناگون اندازه گیری می شود. به پدرت حقوق می دهند تا خرج کند و افراد دیگری را استخدام کند. وی هرچه پول بیشتری خرج کند و افراد بیشتری را استخدام کند، سازمانش بزرگتر می شود. در مشاغل دولتی هرچه سازمانی که فرد برایش کار می کند بزرگتر باشد، احترام بیشتری هم به آن می گذارد. از طرف دیگر در جایی مثل سازمان من هرچه افرادی که استخدام می کنم کمتر باشد و پول کمتری خرج کنم، سرمایه گذاریم برایم احترام بیشتری قائل می شود. به خاطر همین است که من از شاغلین دولتی خوشم نمی آید. اهدافی که آنها دارند با تجار متفاوت است. هرچه دولت حجمش بیشتر شود، مالیات بیشتری هم باید برای حمایت از آن خرج شود. پدر تحصیل کرده من از صمیم قلبش معتقد بود که دولت بایستی به افراد کمک کند. وی عاشق جان اف کندی و ایده ارتش صلح او بود. وی و مادرم اونقدر به این ایده علاقه‌مند بودند که هر دویشان در زمینه تربیت و آموزش داوطلبان ارتش صلح که قرار بود به تایلند و مالزی و فیلیپین اعزام شوند فعالیت می‌کردند. وی همیشه چه در محل کار خودش که دپارتمان آموزش بود و چه در ارتش صلح مشتاق دریافت کمک‌های بلاعوض اضافی و افزایش بودجه‌اش بود تا بتواند افراد بیشتری را استخدام کند. آخر کار او همین بود. از زمانی که حدوداً 10 سالم بود از پدر پولدارم میشنیدم که میگفت کارمندان دولتی یک مشت دزد تنبل هستند. از پدر خودم هم میشنیدم که پولدارها یک عده کلاهبردار حریص هستند که بایستی وادارشان کرد تا مالیات بیشتری بدهم. در هر کدام از این نظرات نکات با ارزشی یافت می شد. برای من تصمیم گیری مشکل بود که بخواهم برای کار نزد یکی از بزرگترین سرمایه‌دارهای شهرمان بروم یا اینکه از مدرسه برگردم خانه و نزد پدری باشم که از رؤسای برجسته دولتی بود. برای من آسان نبود که بدانم حرف کدامشان را باید باور کنم. با این وجود وقتی تاریخچه مالیات را مطالعه می کنید دیدگاه جالبی پیش رویتان نمایان می شود. همانطوری که گفتم موافقت با قانون اخذ مالیات فقط از آن طریق ممکن شد که توده های مردم به اقتصاد رابین هودی معتقد شدند که مبتنی بر گرفتن از اغنیا و بخشش به فقرا بود. مشکل آن است که اشتهای دولت به مالیات آنقدر بالا گرفته بود که لازم شد برای طبقه متوسط هم مالیات وضع کند و همین جا بود که قانون مزبور مرحله به مرحله پیش رفت. از سوی دیگر از کنار این قانون برای خودشان فرصت پیدا کردند. آنها بازی را با قوانین یکسان همانند فقرا و طبقه متوسط انجام نمی‌دهند. همانطوری که قبلا هم گفتم ثروتمندان از وجود ماهیت قانونی به نام شرکت اطلاع داشتند که در عصر کشتی‌های بادبانی در میان جوانان رونق گرفته بود. ثروتمندان برای خودشان شرکت تأسیس می‌کردند تا از آنها به عنوان وسیله‌ای برای محدود کردن خطراتی که در سفرهای دریایی دارایی‌هایشان را تهدید می‌کرد استفاده کنند. آنها سرمایه خودشان را در شرکت‌ها می‌گذاشتند تا هزینه سفر را تأمین کنند. سپس شرکت مزبور خدمه ای را استخدام می کرد تا به سوی جهان جدید سفر کند و به جستجوی گنج بپردازد. در صورتی که کشتی از دست می رفت خدمه زندگیشان را از دست
میدادند، اما ضرری که به ثروتمندان میخورد صرفاً محدود به میزان پولی میشد که آنها برای آن سفر خاص سرمایه گذاری کرده بودند. تصویری که در ادامه می آید نشان می دهد که چگونه ساختار شرکت ها مستقل از صورت حساب درآمد و ترازنامه شما قرار می گیرد. یعنی درآمدی که بعد از کم شدن هزینه ها مالیات به آن تعلق می گیرد. هزینه مالیات مخارج که هزینه و درآمد، بدهی و دارایی. ثروتمندان چگونه این کار را می کنند؟ در واقع ثروتمندان به دلیل آگاهی داشتن از قدرت ساختار حقوقی شرکت‌ها نسبت به فقرا و طبقه متوسط از مزایای بیشماری می توانند استفاده کنند. من با برخوردار بودن از تعالیم دو پدر که یکی از آنها سوسیالیست جامعه گرا و دیگری سرمایه دار بود توانستم متوجه این نکته بشوم که فلسفه سرمایه داری برایم از نظر مالی بیشتر از آن دیگری معنادار بود. به نظر من این گونه می آمد که جامعه گراها به علت فقدان آموزش در امور مالی در نهایت کاری می کردند که به مجازات خودشان ختم می شد. اصولاً اهمیتی ندارد که جمعیت موافق ایده از پولدارها بگیرد و به فقرا بدهند. نهایتاً به چه نتیجه‌ای می رسید؟ چون ثروتمندان همیشه راهی برای برتری جویی بر آنها پیدا می کردند، به همین دلیل بود که پرداخت مالیات نهایتاً بر عهده طبقه متوسط گذاشته شد. پولدارها صرفاً به واسطه اینکه به قدرت پول، یعنی نکته‌ای که در مدارس آموزش داده نمی‌شد، آگاهی داشتند، توانستند بر روشنفکران جامعه برتری داشته باشند. ثروتمندان چگونه توانستند که بر قشر متوسط توفیق پیدا کنند؟ به محض اینکه ایده مالیاتگیری بر مبنای گرفتن از اغنیا تصویب شد، سیلی از پول به سوی خزانه دولت سرازیر شد. پول مزبور در اختیار کارمندان دولت و ثروتمندان قرار می گرفت. در واقع به واسطه شغل و مقرری این درآمدها میان کارمندان دولتی تقسیم می شد. ثروتمندها هم از طریق قراردادهایی که کارخانه‌هایشان از دولت دریافت می کردند از این درآمد مالیاتی بهره داشتند. دولت شده بود استخری پر از پول، اما مشکل اصلی مدیریت مالی آن همه منابع بود. حقیقت آن است که گردش مجدد مالی وجود ندارد. به بیان دیگر، اگر مثلا شما یک بروکروات دولتی بودید، آن وقت سیاست دولت این بود که از باقی ماندن پول بیشتر در دست شما جلوگیری کند. اگر شما موفق نمی شدید که تمام پولی که دریافت کرده اید را خرج کنید، آن وقت در بودجه بندی بعدی دیگر مبلغی به شما اختصاص داده نمی شد و با خطر از دست دادن تمام منابع مالیتان روبرو می شدید. در این صورت حتما به عنوان فردی کاردان و لایق شناخته نمی شدید. تجار از سوی دیگر به دلیل داشتن پول بیشتر مورد تشویق و تمجید هم قرار می گرفتند و هم لایق شناخته شدن می شدند. با ادامه یافتن چرخه افزایش هزینه‌های دولت، تقاضا برای پول بالاتر رفت و ایده مالیات گرفتن از پولدارها حالا دیگر تعدیل شده بود تا افرادی را که در سطوح درآمدی پایین‌تر بودند را هم در بر بگیرد. یعنی حتی فقرا و طبقه متوسط را هم که برای تصویب این قانون رأی داده بودند شامل می‌شد. سرمایه‌داران حقیقی از دانش مالیشان برای یافتن راه نجات استفاده کردند. آنها همگی به سوی کسب حمایت‌هایی رفتند که تأسیس شرکت برایشان به ارمغان می‌آورد. شرکت‌ها می‌توانند از منابع پولدارها محافظت کنند، اما نکته‌ای که در آن میان بسیاری از افراد که هرگز شرکتی تأسیس نکرده‌اند نمی‌دانند این است که شرکت به معنای یک چیزه
عینی نیست. در واقع شرکت متشکل از پوشه‌ای است که یک سری اسناد حقوقی لای آن گذاشته‌اند که در دفتر یک وکیل نگهداری می‌شود و به طور قانونی توسط آژانس دولتی فدرال به ثبت رسیده است و ساختمان بزرگی نیست که روی سر آن نوشته باشند شرکت متشکل از یک کارخانه و تعدادی افراد نیست که در آن کار کنند. در واقع شرکت صرفاً یک متن حقوقی است که بدنه قانونی اما بیروح را موجودیت می‌دهد. به این صورت ثروت پولدارها باز هم محافظت می شود. دلیل دیگری که باعث محبوبیت تأسیس شرکت‌ها شد این بود که پس از تصویب قانون درآمد دائم نرخ مالیات بر درآمد شرکت‌ها کمتر از نرخ مالیات پرداختی اشخاص از آب درآمد. به علاوه همانطور که قبلا هم گفتم امکان این هم هست که برخی هزینه ها را در شرکت ها با استفاده از پولی که هنوز مالیاتش را نداده اید بپردازید. جنگ میان داراها و ندارها صدها سال است که ادامه دارد. جمعیت از پولدارها بگیرید در مقابل جماعت پولدارها قد علم کردند. هر موقع که قوانین جدید در حال وضع شدن هستند این جنگ هم شدت میگیرد. این جنگ تا ابد هم ادامه خواهد داشت. مشکل این است که این وسط آنهایی نبرد را میبازند که بیخبر هستند، آنهایی که صبحها زود از خواب بیدار میشوند و با پشتکاری مثال زدنی کار میکنند و مالیات میدهند. اگر آنها میدانستند که پولدارها با شرایط چگونه روبرو میشوند آن وقت آنها هم میتوانستند مانند آنها آسوده بازی کنند و در مسیر کسب استقلال مالی خودشان قرار میگرفتند. به خاطر همین است که هر وقت میشنوم والدینی به فرزندانشان میگویند که برو مدرسه و فکر میکنند با این توصیه آنها میتوانند کاری امن و مطمئن پیدا کنند، حس بدی به من دست میدهد. کارمندی که کاری امن و مطمئن دارد و هیچ گونه اطلاعاتی در مورد امور مالی ندارد راه فراری هم ندارد. متوسط آمریکایی ها امروزه 5 یا 6 ماه را فقط برای دولت کار می کنند تا بتوانند پول به اندازه کافی برای پرداخت مالیاتشان در بیاورند. به همین خاطر است که من اعتقاد دارم ایده از پولدارها بگیرید. در واقع بر ضد آن کسانی عمل می کنند که به آن رأی دادند. هر موقع که افراد سعی می کنند پولدارها را به نحوی مجازات کنند، خب پولدارها بیکار نمی شدند بلکه عکس العمل نشان می دهند. آنها پول و قدرت و انگیزه کافی برای تغییر دادن امور را دارند. آنها که منتظر نمی مانند تا مالیات بیشتری بدهند، آنها به دنبال راههایی برای کاهش از میزان مالیات پرداختیشان می‌گردند. آنها وکلا و حسابدارهای خبره استخدام می‌کنند و سیاستمداران را ترغیب می‌کنند تا قوانین را تغییر بدهند یا برای آنها راههای فرار قانونی در نظر بگیرند. در واقع پولدارها از منابعی برخوردارند که می‌توانند تاثیرگذاری خودشان را بر همه چیز داشته باشند. قانون مالیات ایالات متحده علاوه بر اینها راه‌های دیگری را هم برای صرفه‌جویی کردن در هنگام پرداخت مالیات در اختیار افراد قرار می‌دهد. بیشتر این راه‌ها در دسترس همه قرار دارند، اما فقط پولدارها هستند که به دنبال این راه‌ها می‌روند، زیرا آنها به بیزینس شخصیشان اهمیت می‌دهند. به عنوان نمونه 1031 اصطلاح فنی است که برای اشاره کردن به اصل 1031 قانون مالیات داخلی ایالات متحده به کار می رود. در این قانون تصریح شده است که فروشنده می تواند پرداخت مالیات ملکی را که به ازای معاوضه آن با ملکی گران قیمت تر به فروش رفته است به تأخیر بیندازد و از این راه سرمایه کسب کند. املاک تنها یکی از ابزارهای سرمایه گذاری است که اجازه می دهد چنین مزایای مالیاتی بزرگی را
کسب کنید. تا زمانی که شما در معاملات خودتان سود کنید و سرمایه‌تان را بالا ببرید، نیازی نیست که مالیاتی بپردازید، مگر اینکه زمانی بخواهید سودتان را نقد کنید. افرادی که نمی‌خواهند از مزایای این موارد در معاملاتشان استفاده کنند، دارند فرصت بزرگی را برای ساختن ستون داراییشان و همزمان اجتناب از پرداخت مالیات، آن هم به صورت قانونی، از دست می‌دهند. فقرا و افراد طبقه متوسط از دسترسی به منابعی که نام بردم محروم هستند. آنها ترجیح می‌دهند صرفاً یک جا بنشینند و بگذارند دولت هی به آنها سوزن بزند و خونشان را بمکد. امروزه من از دانستن رقم تعداد افرادی که صرفاً به خاطر ترس از دولت مالیات بیشتری می‌پردازند و از تخفیف مالیاتی کمتری برخوردار می‌شوند متحیر می‌مانم. من می‌دانم که وقتی یک مأمور مالیاتی را می‌بینید چقدر به نظرتان وی ترسناک و خطرناک می‌رسد. من دوستانی داشتم که صرفاً به خاطر اشتباهات همین مأمورین دولتی بیزینسشان را تعطیل کردم. من همه این چیزها را می‌دانم، اما کار کردن از ماه ژانویه تا اواسط ماه می و پرداخت بیشتر حقوقی که می‌گیرید به دولت بهای گزافی است که برای این ترس می‌پردازید. پدر بی پول من هرگز با این ترس نجنگید. البته پدر پولدارم هم نجنگید، بلکه صرفاً در عملکردهایش هوشمندی بیشتری به خرج می‌داد. وی این کار را از طریق شرکت‌هایی که ادارهشان می‌کرد انجام می‌داد، یعنی از طریق استفاده از همان بزرگترین راز پولدارها. شاید اولین درسی را که پدر پولدارم به من یاد داد خاطرتان مانده باشد. همانطور که گفتم، من که پسری 9 ساله بودم بایستی می نشستم و منتظر می ماندم تا او با من حرف بزند. اغلب اوقات من در دفتر او می نشستم و منتظر می ماندم تا نوبت به من برسد. وی عمدن من را نادیده می گرفت. وی می خواست که به این طریق من قدرت او را بشناسم و روزی آرزو داشته باشم که همانند او اینگونه قدرتمند باشم. در تمامی سالهایی که نزد او شاگردی می کردم و او به من درس می داد، وی یادآوری می کرد که دانستن قدرت است و وقتی پول به دست می آوری قدرت بیشتری هم به دست می آوری که باید برای نگه داشتن و چند برابر کردن آن از آگاهی لازم برخوردار باشی. بدون داشتن این آگاهی زندگی می تواند انسان را به عقب برگرداند. وی مدام به من و مایک یادآوری می‌کرد که گردن کلفت واقعی رئیس یا سوپروایزر نبود، بلکه مأمور مالیات بود که اگر شما به آن اجازه بدهید هر بار مالیات بیشتری از شما می‌گیرد. نخستین درسی که من گرفتم در مورد این بود که کاری کنم تا پول برای من کار کند، نه برعکس، که در واقع اشاره به قدرت پول داشت. اگر برای به دست آوردن پول کار کنید، قدرت را به کارفرمایتان تسلیم کرده اید، اما اگر پولتان برای ما کار کند، شما نگهدارنده و کنترل کننده قدرتش هستید. وقتی من و مایک پی به این نکته بردیم که باید از قدرت پول استفاده کنیم تا پول برای ما کار کند، پدر پولدار از ما خواست تا در امور مالی هوشمان را به کار بگیریم و نگذاریم گردن کلفت‌ها بر ما غلبه کنند. شما بایستی قانون و نحوه کارکرد سیستم را بدانید. اگر از این نکات آگاهی نداشته باشید، آن وقت راحت مغلوب می شوید. اگر از موضوعی که دارید در موردش حرف می زنید مطلع هستید، آن وقت در نبرد شانس خواهید آورد. به همین دلیل بود که پدر پولدار به حسابدارها و وکلایی که در امور مالیاتی فعالیت می کردن پول زیادی می داد. در واقع پولی به آنها میداد در مقابل مالیاتی که به دولت میداد برایش بسیار ارزانتر تمام میشد. بهترین درسی که وی به من داد و من در زندگی شخصیم از آن استفاده زیادی کردم این بود که با هوش باش تا بدین ترتیب کسی بر تو غلبه
نکند. وی از قانون اطلاع داشت چون خودش فردی بود که قانون را رعایت میکرد. وی قانون را میدانست چون جریمه ندانستن قانون بسیار گزاف بود. میگفت اگر قانون را بدانی حق با توست و دیگر از نبرد کردن نمیترسی، حتی در صورتی که از رابین هود و دار و دسته‌اش پیروی کنی. پدر تحصیل کرده هم همیشه از من میخواست تا در شرکتی معروف و بزرگ استخدام شوم. وی از فضیلت پله پله مراحل ترقی را در اداره طی کردن برایم حرف میزد. وی از این نکته آگاهی نداشت هنگامی که چک حقوقی که از کارفرمای شرکت دریافت میکنی مثل گاوی رام میشوی که همیشه آماده دوشیدن است. وقتی توصیه پدر خودم را برای پدر پولدار بازگو کردم، وی خندید و در جواب گفت حالا چرا خودت صاحب نردبان ترقی نباشی؟ وقتی پسری نوجوان بودم منظور وی را از این که باید صاحب شرکت خودم باشم نمیفهمیدم. به نظرم این ایده‌ای میرسید که تحققش غیر ممکن بود. گرچه از شنیدنش هیجان زده بودم، اما چون سنم کم بود نمیتوانستم روزی را تجسم کنم که صاحب شرکتی میشوم و افرادی زیر دستم کار میکنم. موضوع این است که اگر پدر پولدارم نبود من به احتمال زیاد از نصایح پدرم پیروی می کردم. صرفاً یادآوری های گاه و بیگاه پدر پولدارم بود که ایده صاحب شرکت بودن را در ذهنم زنده نگه می داشت و باعث می شد در مسیری متفاوت با خواست پدرم گام بردارم. وقتی 15 یا 16 ساله شدم دانستم که نمیخواهم راه پدر تحصیل کرده ام را بروم. گرچه نمیدانستم چگونه، اما میدانستم که مصمم هستم به راهی که بسیاری از همکلاسی هایم میروند نروم. این تصمیم زندگیم را عوض کرد. تا زمانی که به اواسط دهه دوم زندگیم نرسیده بودم حرفهای پدر پولدار چندان برایم معنا نداشت. آن موقع تازه از نیروی دریایی بیرون آمده بودم و در شرکت زیراکس استخدام شده بودم. گرچه پول زیادی در می آوردم، اما هر وقت به چک حقوقیم نگاه می کردم ناامید و ناراحت می شدم. کسورات خیلی زیاد بودند و هرچه من سخت‌تر کار می کردم بیشتر هم می شدند. به موازات موفقیت‌های بیشتری که در کارم کسب می کردم رئیسم در مورد ترفیع و افزایش حقوق با من حرف می زد. این حرفها فریبنده بود، اما در ذهن خودم صدای پدر پولدار را می شنیدم که می گفت داری برای چه کسی کار می کنی؟ چه کسی را داری ثروتمند می کنی؟ سال 1974 که همچنان کارمند زیراکس بودم اولین شرکتم را تأسیس کردم و برای بیزینس شخصی خودم اهمیت قائل شدم. آن موقع در ستون دارایی هایم دارایی کمی بود، اما من تمام همتم را روی افزایش آنها گذاشته بودم. چک های حقوقی که سر ماه از شرکت می گرفتم با تمام آن کسوراتی که شاملشان می شد باعث می شد تا واقعیت داشتن تمامی نصایحی که پدر پول دارم طی سالها به من می گفت برایم روشن شود. حالا می توانستم آینده خودم را که با تبعیت از نصایح پدر تحصیل کردم ممکن بود برایم پیش بیاید به وضوح ببینم. بسیاری از کارفرمایان تصور می کنند که اگر کارفرمایشان را نصیحت کنند که با بیزینس خودشان اهمیت بدهند به ضرر کسب و کار خودشان تمام می شود. من مطمئنم که در مورد برخی کارمندان این گفته واقعا حقیقت دارد، اما در مورد خود من بها دادن به بیزینس شخصیم و افزودن به دارایی هایم از من کارمند بهتری ساخت. حالا دیگر هدف داشتم. صبح زود می آمدم سر کار و با پشت کار می کردم و به پولهایی فکر می کردم که به دست می آورم و می توانستم از آنها برای سرمایه گذاری در املاک استفاده کنم.
آن موقع هاوایی تازه داشت شکوفا می شد و فرصتهای زیادی در انتظار افراد بود. من هرچه بیشتر به این نکته پی می بردم که هاوایی در شرف تحول اقتصادی قرار دارد، ماشین های کپی بیشتری می فروختم. هرچه بیشتر می فروختم پول بیشتری هم می گرفتم و البته کسورات چک حقوقی هم بیشتر می شد. این وضعیت به من انگیزه می داد آنقدر دلم میخواست از کارمند شدن خلاص بشوم که تا میتوانستم سخت‌تر کار میکردم. سال 1978 به عنوان فروشنده اول از 5 فروشنده اول شرکت تثبیت شده بودم. واقعا بدجوری میخواستم از چرخه دورانی خارج شوم. در عرض کمتر از 3 سال بیشتر درآمدم از شرکت زیراکس در شرکت خودم که در زمینه املاک فعالیت می‌کرد کسب درآمد کردم و پولی که از ستون داراییم و شرکت خودم در می‌آوردم پولی بود که برای من کار می‌کرد و آن را از طریق فروش دستگاه‌های کپی شرکت زیراکس به دست نیاورده بودم. حالا نصایح پدر پولدار به نظرم معنای بیشتری پیدا کرده بودند. به زودی گردش نقدینگی که از دارایی‌هایم به دست می آوردم آنقدر بالا رفت که با استفاده از آن توانستم اولین پورشه خودم را بخرم. همکاران فروشنده‌ام در شرکت فکر می‌کردند که بهای خرید ماشین را از حق کمیسیونم به دست آورده‌ام، در حالی که این گونه نبود و من کمیسیونم را هم در ستون دارایی‌هایم سرمایه گذاری کرده بودم. پولم به شدت کار می‌کرد تا برایم پول بیشتری بسازد. هر $1 که در ستون دارایی‌هایم داشتم برایم مانند کارمندی فوق‌العاده بود که کار میکرد تا کارمندان بیشتری برایم بسازد و برای رئیسش که من باشم با استفاده از پولهایی که مالیاتی رویشان نیامده است یک پورشه جدید بخرد. حالا برای زیراکس سخت‌تر کار می‌کردم. نقشه هم داشت جواب می‌داد و پورشه هم دلیلش بود. با استفاده از درس‌هایی که از پدر پولدارم گرفته بودم می‌توانستم از آن چرخه دورانی مشهور که تصویری از کارمند شدن از همان سنین جوانی بود بیرون بیایم. موفقیت انجام این کار به دلیل کسب آگاهی مالی مؤثری بود که من از لابلای درس‌های پدر پولدارم آن را به دست آورده بودم. بدون کسب این آگاهی مالی که من اسمش را IQ مالی می‌گذارم، راه هم به سوی کسب استقلال مالی بسیار مشکل تر می شد. اکنون من سعی دارم با برگزاری سمینارها به دیگران همان درس ها را بدهم و امیدم این است که بتوانم دانسته هایم را با آنها تقسیم کنم. هر موقع سخنرانی می کنم به افراد یادآوری می کنم که IQ مالی متشکل از آگاهی داشتن از 4 حوزه تخصصی وسیع است. شماره 1 حسابداری است که من به آن سواد مالی میگویم. اگر میخواهید امپراتوری خودتان را بسازید، داشتن مهارت حسابداری حیاتی است. هرچقدر میزان پولی را که مسئولش هستید بیشتر باشد، دقت بالاتری هم مورد نیاز است، وگرنه امپراتوریتان فرو خواهد ریخت. مهم کار کردن با نیمکره چپ مغزتان و جزئیات است. سواد مالی توانایی خواندن و فهم صورت حساب‌های مالی است. این توانایی به شما امکان شناسایی نقاط ضعف و قدرت هر بیزینسی را می‌دهد. شماره 2 سرمایه گذاری است که من به آن علم پول ساختن از پول می‌گویم. لازم است که برای انجام این کار استراتژی و فرمول بدانید. بایستی از نیمکره راست مغز یا نیمکره خلاق استفاده کنید. شماره 3 سردرآوردن از بازار. این همان علم عرضه و تقاضاست. لازم است که با جنبه‌های فن بازار که متأثر از احساسات و هیجانات خریداران است آشنا باشید. مثلا عروسک تیکل
میموند که طی کریسمس سال 1996 به بازار عرضه شد، نمونه از محصولی است که در بازاری تکنیکی یا متأثر از احساسات خریداران عرضه شد. عامل مؤثر دیگری که در بازار نقش آفرینی می‌کند، معنادار بودن انجام یک سرمایه گذاری است، اقتصادی یا پاره‌ای است. یعنی اینکه ببینیم فلان سرمایه گذاری خاص با توجه به شرایط بازار کار معنادار است یا نه. بسیاری از افراد فکر می کنند مفاهیمی مانند سرمایه گذاری و سردرآوردن از بازار برای بچه ها بسیار پیچیده هستند. آنها متوجه نیستند که بچه ها خودشان به طور غریزی این مفاهیم را می دانند. برای آن دسته از اشخاصی که عروسک تیکل را نمی‌شناسند بگویم که این عروسک برگرفته از شخصیتی در مجموعه خیابان سمسامی بود که دقیقاً قبل از کریسمس میان بچه‌ها محبوب شده بود. بسیاری از بچه‌ها می‌خواستند که یکی از این عروسک‌ها داشته باشند و آن را در صدر لیست خریدهای عیدشان گذاشته بودند. بسیاری از والدین نمی‌دانستند که آیا شرکت تولید کننده عروسک با وجود اینکه آگهی مربوط به آن در تلویزیون مدام پخش می‌کند، عمدن آن را به بازار عرضه نمی‌کند یا نه. به علت تقاضای بالا و عرضه کم انتظار می‌رفت که خریداران در بیم و هراس به سر ببرند. حالان که عروسکی در بازار نمانده بود که خرید و فروش شود، اما آدم‌های سودجو برای خودشان فرصت خوبی را مهیا می‌دیدند و از قبل نگرانی والدین پول خوبی به جیب می‌زدند. والدین بدشانسی هم که نتوانسته بودند عروسک مزبور را بخرند، مجبور شدند برای هدیه کریسمس فرزندانشان اسباب بازی دیگری تهیه کنند. محبوبیت باور نکردنی و یکباره این عروسک به نظر من چیزی بی‌معنی بود، اما مثال خوبی است که با استفاده از آن متوجه شرایط حاکم بر عرضه و تقاضا بشویم. در بازار سهام اوراق بهادار املاک و فروش کارت‌های بیسبال هم همین روند در جریان است. شماره 4 شناخت قانون. به عنوان نمونه با استفاده از تأسیس شرکتی که با بهره‌گیری از مهارت‌های حسابداری، سرمایه‌گذاری و شناخت بازار انجام گرفته باشد، رشدی تصاعدی در انتظار فرد است. کسی که از مزایای مالیات و مسئولیتی که تحت لوای شرکت به وجود می آید آگاهی داشته باشد، می تواند بسیار سریعتر به نسبت یک کارمند یا مالک بیزینسی کوچک رشد اقتصادی پیدا کند. تفاوت بین این دو نفر مثل تفاوت کسی است که راه می رود و کسی که پرواز می کند. وقتی بحث بر سر ثروت بلند مدت باشد، تفاوت این دو نفر بسیار عمیق است. 1. مزیت‌های مالیاتی. شرکت‌ها می‌توانند کارهای زیادی انجام بدهند که یک نفر به تنهایی نمی‌تواند. مثلا می‌تواند قبل از پرداخت مالیات هزینه‌هایشان را پرداخت کند. فرد با وارد شدن به عرصه شرکت‌های تجاری با حوزه‌ای مملو از توانایی‌های تخصصی مواجه می‌شود که هیجان انگیز است، اما اگر به اندازه کافی دارایی جمع نکرده باشد یا بیزینس خودتان را جمع و جور نکرده باشید، ورود به آن الزاماً توصیه نمی‌شود. کارمندان حقوق می‌گیرند و مالیات آن را می‌دهند و سعی می‌کنند با آنچه باقی مانده است سر کنند، در حالی که یک شرکت پول به دست می آورد و هر چقدر از آن را بخواهد هزینه می کند و هر چقدر از آن را که بماند مالیاتش را می دهد. همین امر یکی از بزرگترین راه‌های فرار از مالیات به شکل قانونی است که ثروتمندان از آن استفاده می کنند. تأسیس شرکت در صورتی که شما مالک سرمایه گذاری هایی باشید که گردش نقدی مناسبی تولید می کند آسان است و گران نیست. به عنوان نمونه در صورتی که مالک شرکت خودتان باشید، جلسات هیئت مدیره را می توانید هنگام گذراندن تعطیلات
اقساطتان در هاوایی برگزار کنید. هزینه هایی که برای اقساط اتومبیل ها، بیمه و تعمیرات میپردازید جزء هزینه های شرکت محسوب می شوند. عضویت در باشگاه‌های ورزشی هم جزء هزینه‌های شرکت محسوب می‌شود. بسیاری از رستوران‌ها هزینه غذایی که برای شرکت‌ها می‌فرستند را نصف قیمت حساب می‌کنند و مواردی از این قبیل می‌توانید این کارها را با استفاده از پولی که هنوز مالیاتی برایشان پرداخت نشده است انجام بدهید. 2. مسئولیت قضایی. ما در جامعه‌ای زندگی می‌کنیم که اختلافات حقوقی زیادی در آن مطرح می‌شود. هر کس می‌خواهد به یک بهانه از فلان کار شما شکایت کند. ثروتمندان می‌توانند با استفاده از ابزاری مانند تأسیس شرکت قسمت اعظم ثروتشان را پنهان کنند تا بدین وسیله دارایی‌هایشان را از اقدام قانونی طلبکارها در امان نگه دارند. غالب اوقات وقتی شخصی بر علیه فردی ثروتمند اقامه دعوی می کند با لایه‌های مختلفی از حفاظت قانونی از آن فرد پولدار مواجه می شود و غالباً هم در نتیجه دعوی مشخص می شود که فرد پولدار مالک چیزی نیست. آنها همه چیز را کنترل می کنند اما صاحب هیچ چیز نیستند. فقرا و طبقه متوسط سعی می کنند تا می توانند صاحب فلان و بمان چیز شوند و در نهایت هم داشته هایشان را به دولت یا شهروندی که دوست دارند ثروتمندان را تحت تعقیب قرار بدهد می‌بازند. آنها این کار را از داستان رابین هود یاد گرفتند. پرداخت به جزئیات صاحب شرکت بودن در حوصله این کتاب نیست. اما توصیه من به شما این است که در صورتی که هر گونه دارایی مشروع و قانونی در تملکتان است، هرچه زودتر به دنبال مزایا و حمایت‌هایی می‌روم که در قالب شرکت به فرد تعلق می‌گیرد. کتاب‌های زیادی هستند که این مزایا را با جزئیات نوشتند و حتی می توانند شما را گام به گام تا ساخت شرکتتان کمک کنند. یکی از کتاب‌های خوب در این زمینه تأسیس شرکت و پولدار شدن است که می توانید دانستی‌های زیادی را در مورد قدرت شرکت‌ها به شما بدهد. هوش مالی در واقع ترکیبی از مهارت‌ها و استعدادهای زیادی است، اما به نظر من در واقع ترکیبی از 4 مهارت فنی است که در بالا فهرستشان کردم و تشکیل دهنده هوش مالی پایه هستند. اگر شما دوستدار داشتن ثروتی هنگفت هستید، ترتیب همین مهارت هاست که هوش مالی فرد را تا حد زیادی تقویت و رشد می دهد. در این رابطه من می توانم کتاب خود به نام هوش مالی را به شما معرفی کنم. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.